ساقی به نور باده برافروز جام ما، مطرب بگو که کار جهان شد به کام ما. هرگز نمیرد آن که دلش زنده شد به عشق، ثبت است بر جریده عالم دوام ما. آری با عشق انسان ثبت میشه، جهان عاشقان رو به خاطر خواهد سپرد. ما ایرانی هستیم، به زبان فارسی سخن میگوییم و پیشینه دیرینه‌ای داریم که به اون مینازیم. اگر پراکنده هستیم دلهامون به هم وصله با زبان فارسی و با گنجینه‌ای که از طریق زبان فارسی به شکل ادبیات فارسی برای ما فراهم شده. من رشید کاکاوند هستم. میخوام با شما درباره ادبیات در یک مجال امن، محترمانه، مهربانانه صحبت کنم. فردوسی بزرگ، خیام بزرگ، سعدی، حافظ و بیشمار کسانی که هر کدوم برای افتخار یک سرزمین شاید کافی باشند، ذخیره فرهنگی ماست. ما تنها به دماوند بزرگمون نمی نازیم. خلیج فارس همه دلبستگی ما نیست. دریای خزر، تخت جمشید، بیستون و بسیار نقاط افتخارآمیز تاریخی که در بناها و محیط طبیعی ما مانده همه دلبستگی ما نیست، اگرچه دلمون بسته به اونهاست. محیط زیست ایران، گردشگری فوق‌العاده‌اش، ثروت هنگفتی که در منابع و معادن ما هست همه دلبستگی ما نیست. شاید ادبیات ما بتونه کامل کنه این مجموعه رو. ادبیات که همه اینها رو در خودش جا داده، یادآوری کرده، ثبت کرده، تا امروز و در آینده هم این کار رو ادامه خواهد داد. ادبیات آینه تمام نمای فرهنگ ماست. اندیشه ما، خاطرات ما، احساسات ما، نوع زیست ما، گذشته ما رو به امروز پیوند میزنه و امروز ما رو برای آینده ما حفظ میکنه. از ادبیات که با هم صحبت کنیم در واقع خودمون رو، ماهیت و هویت فرهنگی و تاریخی خودمون رو مرور میکنیم، ثبت میکنیم و برای ما خواهد ماند. یک دلبستگی عزیز در زبان فارسی شکل میگیره که هم ظرافت‌های زیبایی داره که ما از خوندنش لذت میبریم و هم فرهنگ و تاریخمون رو در اون میبینیم، ارزش هامون رو در اون پیدا میکنیم. با حافظ میشه لایه‌های مختلف زندگی ایران رو در گذشته مرور کرد، رویاهای انسانی رو درش دید. با سعدی میشه نوع نگاه ایرانی رو، نوع نگاه اخلاقی ایرانی رو از پیش چشم گذراند و با فردوسی میشه مغرور شد، سر بلند کرد و گفت من به زبان فارسی سخن میگویم. شبی در امنیت و آرامش و احترام با هم از ادبیات میگیم، نه تنها برای اینکه لذت ببریم از ادبیات فارسی که فوق‌العاده لذت بخشه، بلکه بیش از لذت به هم نزدیک بشیم، قربتمون رو ترمیم کنیم، رویاهامون رو کنار هم بذاریم، خاطراتمون رو با هم روایت کنیم، به هم بیشتر نزدیک بشیم.